بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه و من والاه. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده، شاهد برنامه آداب زندگی هستید. احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خدمت شما عزیزان تقدیم خواهیم کرد. قصه ها و داستان هایی که در عهد رسول الله صلی الله علیه و سلم رخ داد اون رو قرائت میکنیم تا اینکه نحوی زندگی کردن رو یاد بگیریم، زندگی کردنی که رسول الله بر اساس اون زندگی میکرد و این حکمت رو در واقع از یاد میگیریم. خدا در قرآن میفرماید و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. هر کسی خدا بهش حکمتی داد پس خیر بزرگی بهش رسیده و یکی از اقسام حکمت همین سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم هست. حدیث در مبحث در مورد بغی و سرکشی بود که در قسمت گذشته مبحث رو آغاز کردیم، اما فرصتی باقی نموند که حدیث رو خدمت شما جان قرائت کنیم. بغی در واقع به معنای سرکشی میاد، طغیان میاد، تعدی بر جامعه اسلامی، بر ولی امر مسلمان. طبعا ولی امر مسلمان، ولی امری که پیرو شریعت الله و احکام و قوانین الهی باشه و در واقع امر به معصیت نکنه. عن فضالة ابن عبيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يسأل عنهم، ثلاثة لا يسأل عنهم، رجل فارق الجماعة وعصى إمامه فمات عاصيا فلا تسأل عنه، وأمة أو عبد أبق من سيده، وامرأة غاب زوجها وكفاها مؤونة الدنيا فتبرجت وتمرجت بعده، وثلاثة لا يسأل عنهم، رجل نازع الله رداءه فإن رداءه الكبرياء وإزاره عزة، ورجل شك في أمر الله والقنوط من رحمة الله. حدیث صحیح است. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود که سه نفر هستند که در مورد اونا سوال نمیشه، یعنی والعیاذ بالله انسان‌های گناهکاری هستند. یک، شخصی که از جماعت مسلمانان فاصله گرفت، علیه ولی امر مسلمان و علیه جامعه اسلامی که امنیت، صلح و صفا برقرار بود، کودتا کرد، قیام کرد و ناامنی ایجاد کرد در سرزمین اسلامی که ولی امر مسلمان، ولی امر عادل، ولی امری که ظلم نمیکنه و این شخص خارج بشه. فلا تسأل عنه، ازش اصلا در مورد این سوال نکن، نپرس، یعنی اینکه این دیگه گناهکاره. و امة او عبد آبق من سیده، کنیز و برده ای که از اربابش پا به فرار بگذاره. و امرأة غاب زوجها، و زنی که همسرش، شوهرش مسافرت بره و بعد از اینکه به سفر بره و حتی شوهرش همه مخارج زندگی رو در اختیارش بذاره، اما این همسر خیانت بکنه و به شوهرش، در واقع به شوهرش خیانت بکنه و لباس زینت و آرایش بر تن بکنه و از خونه بیرون بره. و ثلاثة لا یسأل عنهم، سه گروه دیگر هم از اونها پرسیده نمیشه. شخصی که با الله در واقع تنازع کنه، نزاع کنه، درگیر بشه والعیاذ بالله و بخواد اون وصف الله، در واقع میگه که با ردای الله، تعبیر ردا به کار برد. ردا همون بشت و یا عبایی که بر در واقع قبایی که انسان به تن میکنه، میگه ردای الله کبریاشه. انسان متکبر، انسان متکبر با خدا مثل این که درگیر شده والعیاذ بالله، خود رو در حد خدا میبینه. تکبر فرقی نمیکنه چه انسانی به مقام خودش فخر بفروشه، متکبر بشه، چه به ثروت، چه به جمال، چه به جایگاه اجتماعی، چه به علم، چه به دانش، چه به هر چی که باشه، خود رو برتر از دیگران دیدن. و حتی انسانی که خود رو بنده مقدس خدا ببینه، استکبار در زمینه. و ازاره عزه،
اعزه، و عزت خداوند، کسی که با عزت خداوند در واقع درگیر بشه، خود رو انسان عزیز بر مردم بدونه و مردم رو خار و خفت بپندارد. و رجل شک فی امر الله، و شخصی که در امر خدا شک کنه. و القنوت من رحمت الله، و مایوس بشه از رحمت الله. این اوصاف و این افراد و این گروه ها کسانی هستند که رسول الله صلی الله علیه و سلم اونها رو توبیخ میکنه و در مورد اونها اصلا نپرس، سوال نکن در موردشون، یعنی گناه کبیره است. حدیث بعد رو میخونیم. بکار بن عبدالعزیز عن ابیه عن جده عن النبی صلی الله علیه و سلم قال: كل ذنوب يؤخر الله منها ما شاء الى يوم القيامه. كل ذنوب يؤخر الله منها ما شاء الى يوم القيامه الا الباغي وعقوق الوالدين او قطيعة الرحم يعجل لصاحبها في الدنيا قبل الموت. لا حول ولا قوة الا بالله. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که همه گناه، حدیث صحیحه، حدیث صحیحه، همه گناهان خداوند اون رو به تعویق میندازه، به تأخیر میندازه تا روز قیامت، مهلت میده تا روز قیامت، بجز یک، البغی، سرکشی، ایجاد ناامنی در جامعه، آشوب و شورش در جامعه. دو، عقوق الوالدین او قطیعة الرحم. عقوق الوالدین، نافرمانی والدین، حتی اگر کافر باشند، حتی اگر مشرک باشند. نافرمانی والدین از گناهان کبیره است، مگر زمانی که والدین دستور به گناه بدن. در اون وقت لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، دیگه طاعتی نیست از مخلوق در زمانی که نافرمانی خالق باشه. او قطیعة الرحم، یا قطع رابطه خویشاوندی که خدا میفرماید در دنیا قبل از آخرت عذاب و عقوبت بهش میرسه. به الله پناه میبریم از اینکه مرتکب این گناهان بشیم و از الله میخوایم که خدا به ما این توفیق رو بده بتونیم طبق فرامین او و رسولش زندگی کنیم و نافرمانی نکنیم. مبحث یا حدیث بعد در همین باری میخونیم، حدیثی که شبیه به معناست. بحث شروع میشه از مستنیر ابن اخضر، نقل میکنه قال حدثني معاوية ابن قرة قال كنت مع معقل المزني فأماط أذى عن الطريق فرأيت شيئا فبادرته فقال ما حملك على ما صنعت يا ابن أخي؟ قال رأيتك تصنع شيئا فصنعته. قال أحسنت يا ابن أخي، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أمات أذى عن طريق المسلمين من أماط أذى عن طريق المسلمين كتب له حسنة ومن تقبلت له حسنة دخل الجنة. سبحان الله. حدیث حسن است. میگه که معاویه ابن قره میگه من با یکی از صحابه رسول خدا به نام معقل المزنی بودم، در راه با هم میرفتیم، دیدم که خس و خاشاک از راه جمع میکنه. من یک قطعه دیگری دیدم از این خس و خاشاک، شتافتم زودتر از این که ایشون بلند کنه جمع کنه، من گرفتم اون بیرون انداختم از مسیر، از راه. میگه به من گفت که چه چیزی سبب شد تو این کار رو انجام بدی؟ میگه گفتم که دیدم تو این کار انجام دادی، گفتم لابد چیز خوبیه و خواستم همین کار رو انجام بدم. میگه به من گفت که احسنت ای برادر زادم، شنیدم پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمود هر کسی از راه مسلمانان آزار اذیت دور کنه خداوند برای او نیکی می نویسه و هر کسی
یک نیکی از او قبول بشه وارد بهشت خواهد شد. خب با این وضعیت بحث در واقع ایجاد امنیت در سرزمین های اسلامی، ایجاد امنیت، حتی امنیت حسی، خس و خاشاک رو جمع کردن، یکی از اخلاق حسنی است که اسلام تاکید کرده بهش. ببینید ملاحظه فرمودید در احادیث بغی یعنی ایجاد ناامنی در جامعه ممنوع شد. خس و خاشاک در جامعه، جمع کردن خس و خاشاک توصیه شد و این اسلام عظمت اسلام رو میرسونه که همه با هم در ایجاد یک جامعه و یک سرزمین امن کوشا باشیم. مبحث بعد رو میخونیم، باب قبول الهدیه. باب قبول الهدیه، قبول کردن هدیه، پذیرفتن هدیه. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول تهادوا تحابوا، تهادوا تحابوا. حديث بعد كان انس رضي الله عنه يقول يا بني تباذلوا بينكم فإنه أود لما بينكم، قول انس بن مالک. حدیث اول پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که هدیه بدهید تا به وسیله هدیه محبت در بین شما جاری شود و شما محبت همدیگر در دل داشته باشید. و حدیث بعد انس بن مالک رضی الله عنه میفرماید ای فرزندانم بین همدیگه بذل و بخشش رو اجرا کنید. فانه اود لما بینکم، زیرا بذل و بخشش سبب میشه رفاقت، دوستی و محبت در بینتون اوج بگیره. بر ماست که به این اخلاق حسنه نبوی جامعه عمل بپوشونیم و در جامعه خود هدیه تقدیم کنیم به دوستان خود، به اطرافیان، به کسانی که حتی اگر کسانی نمیشناسیم هم به اونها هدیه بدیم. روابط صمیمی ایجاد میشه و اون جامعه‌ای که روابط صمیمی ایجاد میشه جامعه امنی خواهد بود. آرامش و آسایش در جامعه اوج میگیره. ببینید هدف اسلام چیه؟ هدف اسلام از هدایا چیه؟ گداپروری که نیست. هدف اسلام اینه که این جامعه مردم همدیگر رو دوست داشته باشن. مردم همدیگر رو دوست داشته باشن. وقتی انسان ها همدیگر رو دوست داشته باشن خیرخواه همدیگه خواهند بود. وقتی خیرخواه همدیگه باشن دیگه آزار اذیت از همدیگه دور خواهند کرد، چشم پوشی از اینکه به همدیگه آزار نمیرسونن. و این همون چیزی که اسلام میخواد. این همون چیزی که اسلام میخواد. باب من لم يقبل الهدیه لما دخل البغض في الناس. حدیث رو در این باره میخونیم. عن ابي هريره رضي الله عنه قال اهدى رجل من بني فزار للنبي صلى الله عليه وسلم ناقه فعوضه فتسخطه فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول يهدي احدهم فاعوضه بقدر ما عندي ثم يسخطه وايم الله لا اقبل بعد عام هذا من العرب هدية الا من قرشي او انصاري او ثقفي او دوسي. حدیث صحیحه. میگه پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم شخصی از بنی فزاره شتوری را پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم هدیه داد. رسول الله صلی الله علیه وسلم در مقابل بهش هدیه داد. در مقابل بهش هدیه داد. این هدیه سبب شد که اون شخص عصبانی بشه. عصبانی شد که چرا پیامبر به جای هدیه دوباره هدیه دیگه بهش داده. نمیخواست. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بر منبر شنیدم که فرمود شخصی به من هدیه میده و من در مقابل بهش یک هدیه دیگه میدم به اندازه‌ای که من دارم بهش میدم، سپس عصبانی میشه، به الله قسم بعد از امسال دیگه هیچ هدیه از عرب قبول نخواهم کرد بجز از قریشی ها یا انصاری اهل مدینه یا ثقفی او دوسی.
ثقفی اهل طائف و دوسی هم از قبیله‌ای که ابو هریره رضی الله عنه بر آن بودن. در واقع نشون میده انسان هدیه را رد نکنه. هدیه سنت رسول الله صلی الله علیه و آله بودن که قبول کردن، بجز هدیه کارمند که اون رشوه حساب میشه. شخص پیش آمد، رسول الله صلی الله علیه و آله این شخصی را فرستاد برای جمع آوری زکوات و رفت از شخصی گوسفندانی که داشت به عنوان زکات گرفت. بعد اون شخص زکات خودش گرفت، گفت این گوسفند یکی هم هدیه برای خودت. آمد نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفت که رسول الله این زکات، اموال زکات، این گوسفندم هدیه دادن به من. رسول الله عصبانی شد و فرمود هلا جلست فی بیت ابیک و امک فتاتیک، آیا تو خونه پدر و مادرت می نشستی این هدیه بهت می رسید؟ پس تو این هدیه در راه کار مأموریتی که داشتی به دست گرفتی و این مال تو نیست. و شایسته است ما در مأموریت اداری که داریم یا در محل کاری که هستیم، ارباب رجوعی که به ما هدیه میدن، اون هدیه رشوه حساب میشه یا در واقع غلول هست. و من یغلل یأتی بما غل یوم القیامه. و شایسته است که به این قضیه دقت کنیم، در محیط کار هدایا از ارباب رجوع قبول نکنیم، زیرا بحث رشوه پیش میاد. باب الحیا، میرسیم به مبحث جدید که امام بخاری رحمت الله علیه در کتاب الادب المفرد ذکر میکنه تحت عنوان باب الحیا، باب حیا و شرم. نه که انسان خجالتی باشه و هیچ در واقع از حق خودش دفاع نکنه. حدیث ابو مسعود عقبه میخونه قال النبی صلی الله علیه وسلم ان مما ادرك الناس من کلام النبوه اذا لم تستحي فاصنع ما شئت. میگه که از کلام نبوت از قدیم بوده بر این که اگر تو شرم نمی کنی هر کاری دلت میخواد انجام بده. اگر انسانی شرم و خجالت نکشه هر کاری دلش میخواد انجام بده، یعنی تاکید شده به این که خجالت یعنی حیا داشته باشه انسان مؤمن و بی حیا نباشه. به پایان برنامه رسیدیم، تا قسمت دیگر الله یار نگهدارتون.